از آن بیکرانی دور دست زمان، آنجا که بزرگترین نیروی هستی در خردترین ذره هستی متکاسف بود، مهیبترین انفجار پدید آمد. انفجاری که آغاز بود. از آنجا بود که عقربه زمان گردید، مکان معنا پیدا کرد و جهان تولد یافت. در تلاطم پیدایش ذرات و نیروها، در پیدایش بیشکل ترین پدیده ها و در آشفتگی آن آغاز هستی، آفریدگار تمامین اشکال سمتی، مسیری و هدفی را نشانه رفته بود. سمتی که میلیاردها سال امتداد یافت تا در منزلگاهی شگفت سیاره‌ای بیمانند را پدید آورد. سیاره‌ای آبی. سیاره آبی چرخید و چرخید. صدها، هزاران، میلیونها بار، گویا جبر زمان را به سخره می‌گیرد. نطفه‌ای در برکه‌ای راکد بسته شد. این آغازی دگر بود. آغازی بر دگرگونی گوی گردانی در منظومه‌ای بلورین. سیاره آبی چرخید و چرخید. آن نطفه از آغاز گذشت، به پایان راهی بس دراز رسید، آنجا که بزرگترین دگرگونی رخ داد. انسان پا به هستی نهاد و رفت تا در فراز و نشیب تکامل از دل جبرهای کور گام بر مسیر رهایی و آزادی بگذارد. روزنامه لوموند فرانسه 9 فروردین 1359. یکی از وقایع بسیار مهمی که نباید در تهران از دست داد، دروس فلسفه مقایسه‌ای است که آقای مسعود رجوی هر جمعه بعد از ظهر تدریس می‌کند. در حدود 10,000 نفر با ارائه کارت ورودی در زمین چمن دانشگاه شریف به مدت 3 ساعت به سخنان رهبر مجاهدین خلق گوش فرا می‌دهند. آقای رجوی با سخنوری آموزنده‌اش و نیز جوانی خود، وی 32 سال بیشتر سن ندارد، طرفدار بسیار دارد. میتینگ‌های سیاسی که وی در پایتخت و شهرستان‌ها برگزار می‌کند، توده‌های 100,000 نفری، 200,000 نفری و بعضی اوقات 300,000 نفری را جلب می‌کند.
بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام به همه خواهران و برادران، بحثی رو که امروز شروع می‌کنیم بحث ایدئولوژی نام داره، یعنی بحثی عقیدتی پیرامون عقاید و نظرگاه‌های خاص ما در زمینه‌های مختلف. ولی اجازه بدید که امروز رو به مقدمه‌چینی‌های لازم بپردازیم. با توجه به معنا، عملکرد و اهمیت ایدئولوژی که همین امروز در موردش صحبت خواهیم کرد، جای این بحث خیلی جلوتر از حالا بود. برای اینکه طبیعتاً هیچ کدام از ما ایدئولوژی رو برای گذاشتن در موزه یا فراموش کردن در لای صفحات گرد گرفته کتاب‌ها و جزوه‌ها نمی‌خواد، بلکه اون رو به مثابه راهنمای عمل مشخص روزمره فردی، اجتماعی و سیاسی و الی آخر لازم داره. یعنی می‌خواهیم با اون مسائل جامعه‌مون، مسئله زندگی، حرکت، کار، فعالیت، مبارزه رو حل بکنیم. به عبارت دیگه در چارچوب اون آغاز کنیم، ادامه بدیم و به پایان برسونیم. و از قضا در همین رابطه هم هست که یعنی در کوران پراتیک و بحبوحه عمل که عقاید و نظرگاه‌ها و محاسبات ایدئولوژیکی ما آزمایش صحت و سقم خودشون رو پس می‌دهند، آزمایش نقص و کمال. یک مهندس ساختمانی را طراحی می کند. او بر اساس طراحی و محاسبات خود عمر این ساختمان را 20 سال برآورد می کند. یعنی در تئوری این مهندس ساختمان طراحی شده در برابر شرایط جوی، وضعیت زمین و سایر پدیده‌ها تا 20 سال مقاومت خواهد کرد. اگر بر پایه همان نقشه ساختمان و پیش بینی های آن ساختمان تا 20 سال برپا بماند، آن تئوری آزمایش درستی خود را در پراتیک و عمل به اثبات رسانده است. اما اگر پس از 5 سال ساختمان ساخته شده فرو بریزد، در عمل و پراتیک اثبات می شود که در آن نقشه و پیش بینی ها یک نوع اشتباه محاسبه و در نظر نگرفتن یک یا چند عامل وجود داشته است. به همین ترتیب محاسبات ایدئولوژیک نیز در عمل، به خصوص عمل درازمدت تاریخی، آزمایش صحت و سقم خودشون رو پس میدهند. مثلا
از اسلوب شناخت ما گرفته تا اعتقاد به خدا و به قیامت و امثال اینها سرانجام بایستی در پراتیک اجتماعی و تاریخی اثر خودشون رو بگذارند و آزمایش صحت تخم خودشون رو پس بدن و به این وسیله اگر درست هستند خودشون رو به اثبات برسونند و یا نحوه برخورد خودمون رو با جامعه و دینامیزم تحولات و حرکات اون که لاجرم در برخوردها و موضع‌گیری‌های اخص سیاسی ما تجلی میکنه در نظر بگیریم که هر یک به ترتیبی چه در کوتاه مدت و چه در دراز مدت درستی و غلطی خودشون رو به هر حال به رخ خواهند کشید. اصولاً سازمان ما از ابتدای تأسیس یعنی در سال 44 بیشترین بها و اهمیت رو به کار ایدئولوژیک میداد و باز هم بایستی که بده. در مجموع حق هم همین بوده و هست. طی این مدت مقداری از این آموزش ها مدون شده، منتشر شده و بسیاری هم هنوز منتشر نشده مونده. یعنی بایستی بگم که مجموعه اصلی که موضوع بحث‌های حالای ما رو تشکیل میده و به مباحث اساسی وجود، انسان، تاریخ و شناخت برمیگرده که در ضمن ستون فقرات کار ایدئولوژی هم هستند، هنوز علی رغم تدوین اونها به صورت محوری منتشر نشده و تا به حال فقط تغذیه درونی سازمان ما ازش تأمین شده که حالا سعی خواهیم کرد تا اونجایی که شرایط به ما اجازه بده اونها رو در معرض و در دسترس عموم قرار بدیم و طبعاً اگر صداقتی در کار باشه برای یک سازمان و یک نیروی انقلابی هیچ چیز مغتنم‌تر از این نیست که نظرگاه‌هاش رو پیرامون مسائل مختلف ارائه بکنه. این کار از یک سو حقایقی رو که در حرفاش هست گسترده خواهد کرد، تبلیغ خواهد کرد و از سوی دیگر کمک خواهد کرد که جنبه‌ها و عناصر ناقص یا ضعیف اون هرچه صحیح‌تر و کامل‌تر بشن. پس به مثابه یک اصل بدیهی که هرچه فرد یا گروهی به عقایدش پایبندتر باشه، معتقدتر باشه، بیشتر خواهان تشریح، توضیح و تبلیغ اونها هست، لذا هیچ بیم و باکی از مطرح شدن آنها نبایستی داشته باشه، بلکه باید با پافشاری و اصرار بیشتر خواهان محیط بحث آزاد باشیم، یعنی یک محیط دموکراتیک عاری از اختناق و فشار که هر کسی بتونه در اون حرف خودش رو بزنه تا به آخر. اون وقت اقشار و عناصر و مردم آگاه قضاوت بکنند. این بود که خواستیم اینجا با این جلسات
یک دوره کامل نظرگاه‌های ایدئولوژیکی سازمان رو صحبت بکنیم تا اول معلوم بشه که ما اصلا چی میگیم، حرفمون چیست، و بعد نوبت بحث و فحص و نظر دادن و قضاوت برسه. چون بحث ما یک بحث آموزشی است و در اصل یعنی در داخل سازمان در هر قدم با مقادیری فکر و مطالعه و سوال و جواب‌های آموزشی همراه بوده، من ضمن بحث سعی خواهم کرد که منابع مطالعاتی را هم عنوان بکنم تا خواهران و برادران علاقه‌مند بتونن خودشون مطالب رو به نحو عمیق‌تری پیگیری بکنن. البته مطالعاتی از هر قبیل، از هر نویسنده که طبیعتاً ما لابلاش دنبال حقیقت می‌گردیم انشاءالله. خب حالا اجازه بدیم باز هم قبل از وارد شدن به بحث اصلی اول این مسئله ایدئولوژی رو کمی بازش بکنیم. ایدئولوژی چیست؟ بهتر بحث رو از این واقعیت ملموس شروع کنیم که انسان چه به طور خود به خودی و غریزی و چه به طور آگاهانه و ارادی همیشه در هر کجا به دنبال منفعت، خیر، سعادت، رستگاری و این قبیل چیزها هست که در عین حال به معنی فرار و پرهیز از ضرر، بدی، شقاوت و بدبختی. حالا این که برای هر فرد یا گروه یا طبقه چه چیز سعادت، چه چیز شقاوت، مطلب دیگری است. به این نحو که گاه پیش میاد که چیزی که برای یکی ترسناکتر از همه چیز هست، مثل از دست دادن جان، برای دیگری نه تنها هراس‌انگیز نیست بلکه مطلوب و استقبال کردنی هم هست. به این ترتیب خیر و شر، درست و غلط، حق و باطل میتونند از نظرگاه‌های افراد، گروه‌ها و طبقات مختلف کاملا متفاوت باشند، ولی مسلمه که هیچ یک از طرفین از اون چیزی که بد میدونش یا زیانبار میدونش استقبال نمیکنه و خوشش نمیاد.
ما در جهانی زندگی می‌کنیم که در زمینه سیاسی و اجتماعی دگرگونی‌های پیاپی رخ می‌دهد. از این رو با پرسش‌های بسیار روبرو هستیم. در برابر یک موضوع سیاسی یا اجتماعی که به فرد، گروه، سازمان یا میهن ما برمیگردد، کدام موضع گیری درست است؟ در این مرحله باید چه شعاری را مبنای حرکتمان قرار دهیم؟ آن فلش تعیین جاده درست کدام است؟ ژان پل سارتر، فیلسوف فرانسوی، خاطره ای را از بحبوحه جنگ ضد فاشیستی در زمان اشغال میهنش فرانسه به دست نازی ها بازگو کرده است. سارتر میگوید که روزی دانشجوی جوانی نزد او آمده و میگوید مادر بیماری دارم، به جز من هیچ کس را برای سرپرستی ندارد. از طرف دیگر جنگ ضد فاشیستی هم در جریان است، جنگی برای میهن. اگر برای مبارزه بروم، سرپرستی مادرم چه می شود؟ اگر نروم، میهنم در اشغال است. کدام را باید انتخاب کنم؟ مادر یا میهن؟ و سارتر نتونسته جواب بده کدوم رو، مادر رو یا میهن رو. ملاحظه می‌کنید انبوهی از مسائل و سوالات، اینها آدم رو متوجه این مسئله میکنه که اصلا درست و غلط و حق و باطل و خوب و بد چی هستند. آیا واقعا اینها یک واقعیت‌هایی در خارج از ذهن هستند، یک حقیقت‌هایی هستند مستقل از ما و نحوه فکر کردنمون، یا یک مفاهیم قراردادی، مجازی، اعتباری که هر فرد یا فرقه یا هر مکتب برای خودش طرح‌بندی کرده و بعد روش تبلیغات کرده و بعد توی ذهن مردم جا افتاد. بنابراین نکنه که در اصل، در واقع امر نیکی و بدی در کار نیست و اینها همش قضاوت‌ها یا ارزش‌های فردی یا اجتماعی هستند. چگونه میتوان میان دریای نیکی و شنظار بدی خطی کشید؟ آن کیمیایی که بتواند چنین معیاری خلق کند کدام است؟ پروتاگوراس، فیلسوف یونان باستان، این معیار را این گونه تعریف می کند: انسان معیار همه چیز است. در این تعریف نیکی و بدی، درست و غلط و حق و باطل تنها در ترازوی قضاوت انسان سنجیده می شود. هیچ معیار دیگری در جهان نیست. از طرف دیگر قطار تاریخ به پیش می رود. این قطار از دشت‌هایی می گذرد که هر کدام بستر یک دوره تاریخی هستند. اگر ذره بین تاریخ را بر روی هر کدام از این دوران‌ها بگذاریم، متوجه می‌شویم که ارزش‌ها و اخلاق در هر دوره با دوره دیگر تفاوت دارد. برای نمونه در دوران فئودالیسم پیوندهای خونی و خانوادگی از اهمیت بسیار بالایی برخوردار بوده است. از نظر فرهنگی در دوران فئودالیسم
زن باید در خانه می‌ماند و تنها به خانه‌داری می‌پرداخت. کار کردن زن خارج از خانه ننگی بر دامان آن خانواده به حساب می‌آمد. کارهای مالی و صرافی در چشم مردم بی‌ارزش و ننگالود به حساب می‌آمد. حال وقتی قطار تاریخ وارد دوران سرمایه‌داری می‌گردد، گویا تمامی اخلاق و ارزش‌های دوران پیشین جامعه‌ای نو بر تن می‌کنند. در این دوران برای چرخاندن چرخنده‌های کارخانه‌ها نیروی انسانی نیاز بود. از این رو سرمایه‌داری نیاز داشت نیمه دیگر جامعه، زنان را هم وارد بازار کار و استثمار کند. حال دیگر برخلاف دوران فئودالیسم، از نظر فرهنگی کار کردن زن بیرون از خانه نه تنها ننگ و عار نبود، بلکه ضرورت داشت. از نظر اقتصادی، پول و بانکداری نقش شریان‌های حیاتی سرمایه‌داری را بازی می‌کرد. از این رو دیگر کارهای پولی نه تنها بی‌ارزش نبود، بلکه شاخصی بالا برای ارزش‌گذاری گردیدند. آیا این همه این مثال‌هایی که زدیم نشان این نیست که ارزش‌ها و خوب و بد و حق و باطل چیزهای قراردادی و وابسته به هر دوره و اوضاع احوال خاص تاریخی و اجتماعی هستند و با اون تغییر می‌کنند؟ پس ما مطلب چی هست؟ اینجاست که اگر عمیق‌تر فکر بکنیم، ذهن در جستجوی پاسخ به این سوالها، در جستجوی تنظیم درست و سعادتمندانه روابطمون، حالا چه با مادر و چه با میهن، به یک مسائل ریشه‌ای تر برخورد میکنه. آیا اصولاً در این جهان چیز واقع گرایانه‌ای به نام سعادت و رستگاری اصلاً وجود دارد؟ اصلاً فلسفه وجود انسان و کل این جهان چی هست؟ عاقبت کار جامعه و مردم به کجا میرسه؟ واقعاً خدایی در کاره؟ چرا؟ به چه دلیل؟ اصلا از کجا که به قول برخی از فلاسفه همه این آمد و رفت ها و نشست و برخاست ها و به سر کله هم زدن و بحث و پس تصور، ایده و خواب و خیال نباشه؟ یعنی سرانجام به اینجا میرسیم در پایان این سلسله زنجیر سوالها که اصلاً آیا خارج از ذهن ما واقعیتی مطرح هست که ما به بحث پیرامونش نشستیم، یا همش ذهنیت خواب خیال؟ حالا این خواب بعضی جاهاش خوشه، بعضی جاهاش ناخوشه. به این ترتیب می‌بینیم که از هر کجا که شروع می‌کنیم، چه مادر و چه میهن، چه تشخیص یک موضع گیری درست سیاسی، سرانجام از همینجا سر در میاره. آیا اصلاً واقعیتی در خارج از ذهن مطرح هست که بعداً بشه شناختش و به ارزیابیش و جستجوی مفهومش پرداخت؟ به این میگن مسئله اصلی.
مسئله اصلی فلسفه، مسئله وجود، بودن یا نبودن. مسئله این است. به عبارت دقیق‌تر، اگر ما بخوایم مسئله مادر و میهن رو حل بکنیم، جواب از کجا باید در بیاریم؟ بایستی از رابطه فرد و اجتماع، یعنی باید به یک جایی برسیم که بالاخره تکالیف اجتماعی باشه، بعد تکالیف فردی یا خانوادگی، بعد ببینیم کدوم یکی از اینها دیگری رو میزنه کنار و روش سوار میشه، که خود مسئله فرد و جامعه راه میبره به مسئله جامعه و جهان. در دنیای ما رابطه ای میان هر فرد و جامعه وجود دارد. در گردونه زندگی هر فرد مسئولیتی در برابر خود و خانواده دارد. همچنین فرد مسئولیتی در برابر جامعه دارد و باید گام بر جاده این مسئولیت بگذارد. حال باید دید هنگامی که به دوراهی انتخاب میان مسئولیت در برابر خود و مسئولیت در برابر جامعه میرسیم، کدام یک از دو مسیر درست است. برای انتخاب مسیر درست باید به جایگاه فرد، جامعه و جهان بپردازیم. فرد جزئی از جامعه است. جامعه خود جزئی از جهان و هستی است. اصل تبعیت جزء از کل نیز واقعیتی در جهان ماست. از این رو هر جامعه از حرکت کلی جهان پیروی می کند و هر فرد نیز از حرکت کلی جامعه. بنابراین سمت و جهت درست گام برداشتن هر فرد باید در جاده حرکت کلی جهان و هستی باشد. اگر باور داشته باشیم که جهان خارج از ذهن ما رویا، خواب و توهم نیست، دیگر انتخاب مسیر در دوراهی خود و جامعه مشخص است. مسئولیت فرد در برابر جامعه پیش از مسئولیتش در برابر خود ضرورت دارد. شاید ما تعجب بکنیم که چرا ما این همه مسئله اصلی رو که چیز پیش پا افتاده اصلیش میکنیم، مهمش میکنیم. آیا خارج از ذهن چیزی هست یا نه؟ بعداً خواهیم دید که به همین چیز پیش پا افتاده همه چیز برمیگرده. بگذاریم بحثمون پیش بره، بعد اثبات خواهیم کرد که اگر تمام عیار بگیم این خارج از ذهن وجود داره، مبین این است که خدایی هست. چطور؟ بعدا خواهیم. پس بنابراین اگر جهانی خارج از ذهن وجود داشته باشه، چه بسا بشه این جهان رو، جهان کلی رو شناخت، ارزیابیش کرد، جهانی رو که دیگه واقعیتی مستقل از ذهنیت‌های ماست که در این دوره یا این سال این مردم یا این قوم چطوری فکر کنن یا فکر نکنن. اگر چنین جهانی وجود داشته باشه، چه بسا بشه شناختش، بشه مفهومش رو، جوهرش رو در آورد، تعیین کرد، به اصطلاح سمتش رو، هدفش رو، و بعد راه باز خواهد شد. اون حرکات، اون موضع گیری ها
و اون انتخاب هایی که در اون سمته، در اون مسیره، به فرض اینکه مسیری باشه، اونها دیگه اصالت دارند، اونها حق هستند و فقط در این صورته که حق، خیر و درستی نه یک ابداع ذهنی ما، بلکه یک واقعیتی است که فقط ما با کلمات ترجمهش کردیم، برگردونش کردیم. و از اینجاست که اگر البته این جاهایی باشه که دیگه مفاهیم رستگاری و بدبختی، سعادت و شقاوت عینیت دارند، واقعیت دارند، چه ما بخوایم و چه نخوایم. هنگامی که یک گروه کوهنورد در میان صخره‌ها و راه‌های سخت گام برمی‌دارند، شاخص درست بودن یا اشتباه بودن گام برداشته آنها چیست؟ اگر قله‌ای در کار نباشد، آیا می‌توان مشخص کرد گام برداشته شده درست بوده یا اشتباه؟ باید قله‌ای باشد که کوهنوردان حرکت خود را با آن بسنجند. آیا گام‌های برداشته شده آنها را به قله نزدیک کرده است یا دور؟ بنابراین قله به عنوان هدف تمامی حرکت گروه کوهنورد شاخص ارزیابی هر گام و هر حرکت آنهاست. در پهنه سیاسی اجتماعی هم برای فهم درستی یا غلط بودن یک موضع‌گیری یا یک حرکت باید هدف و شاخصی واقعی داشت. با آن هدف است که میتوان موضع‌گیری هر فرد، گروه یا سازمان را ارزیابی کرد. در هستی هم اگر جهان خارج از ذهن ما واقعی باشد، اگر پندار و توهم نباشد، آن وقت میتوان مضمون، سمت یا مقصد حرکت این جهان را فهم کرد. همچنین میتوان درستی یا اشتباه بودن تمامی حرکات را در این جهان با هدف نهایی آن ارزیابی کرد. پس ملاحظه میکنیم تا همین جای بحث به چند تا نتیجه مهم رسیدیم. یک، حل مسائل جزئی تر به حل مسائل کلی تری معطوف میشه که مسائل جزئی در چارچوب و در داخلش محاط هستند. یعنی همطور که گفتیم حل این مسئله که این قدم درست یا غلط مربوط میشه به حل این که اون دستگاه و سیستمی که در نظر گرفتیم و هدفش و اینها ارزیابی کنیم رابطه‌شون. دوم، کلی ترین، اصلی ترین، اساسی ترین مسئله در ایدئولوژی و در فلسفه واقعیت داشتن یا نداشتن، بودن یا نبودن. سوم، بعد از حل مسئله وجود، یعنی پاسخ مثبت دادن،
شناخت جهان و هدف احتمالیش اگر داشته باشه، سرآغاز، مفتاح و رمز بازگشایی سایر مسائل، سایر موضع‌گیری‌های اجتماعی و فردی ماست.